اینکه آدم صائمی را افطاری بدهد این چقدر عظیم ثواب دارد. بله، حدیث اول از حضرت امام صادق علیه السلام من فطر صائما فله اجر مثل اجره. امام صادق علیه السلام فرمودند که هر کسی که یک صائمی را، یک انسان روزداری را افطاری تقدیم بکند، بله مانند همون اجری را که خدا به او داده، خدا به این انسان که افطاری تقدیم میکند به او هم میدهد، همون ثواب روزدار را بدونی که ثواب روزدار کم بشود و این هم میدهد، به این هم میدهد. حالا این مخصوص ماه رمضان نیست، ماه شعبان هم این چنینه، ماه رجب هم این چنینه، بقیه سال هم این چنینه. کسی که روزه گرفت آدم برایش افطاری تهیه بکنه. عن ابی الحسن موسی علیه السلام، حضرت باب الحوائج امام کاظم علیه السلام میفرمایند فطرک اخاک الصائم افضل من صیامک. میفرمایند که شما این که بروید برای برادر مؤمنتان افطاری تهیه کنید و افطاری تقدیم بکنید که افطار بنماید، این از روزه گرفتن ثوابش بیشتره. این از روزه گرفتن ثوابش بیشتره. شما هم روزه داری، او هم روزه دارد. شما یک مقدار ثواب داری، او هم یک مقدار ثواب دارد. شما وقتی که افطاری تهیه میکنید، او غذا میخورد، بله این روزه، شما که روزه گرفتی ثواب گرفتی، ثواب به دست آوردی، ثواب اون افطاری تقدیم نمودن شما از ثواب روزه گرفتن شما بیشتر هست. از امام صادق علیه السلام روایت است که حضرت امام زین العابدین سید الساجدین سلام الله علیه و روح له الفداء اذا كان اليوم الذي يصوم فيه امر بشاة فتذبح وتقطع اعضاؤه وتطبخ فاذا كان عند المساء كب على القدور حتى يجد ريح المرق وهو صائم ثم يقول. حضرت امام زین العابدین علیه السلام هر روزی که روزه میگرفتن امر میکردن یک گوسفندی را ذبح میکردن برایشون، بعد اون را قطعه میکردن، بعد اون را میگفتن بپزید. وقتی که این غذاها پخته میشد، بله انگام مغرب ایشان میآمدن نگاه میکردن بر اون دیگ ها، سرشان را، سر مبارک را سلام الله علیه خم میکردن بر اون دیگ ها. وقتی که اون بوی مثلا خورش و بوی آبگوشت و اینها را ایشان به مشامشان میرسید و روزدار بودن، میگفتن بیارید ظرفها را بیارید. ظرفها را می آوردن، میگفتن اغرفوا لآل فلان و اغرفوا لآل فلان ثم یؤتی بخبز و تمر فیکون ذلك عشاءه صلی الله علیه و آله. اون غذاها را میگفتن در این دیگ بذارید، در اون ظرف بذارید، ببرید این را منزل فلانی، ببرید این را منزل فلانی، این را ببرید منزل فلانی. هنگام مغرب چقدر خوب، خوشا به حال اونها که هنگام افطارشان غذا از جانب امام زین العابدین علیه السلام به اونها میرسه. اون غذا را همیشه تقسیم میکردن، میفرستادن به بله اون کسانی که ایشان میخواستن به اونها نیکی بکنن و به اونها غذا برسانن، به شیعیانشان، به همسایگانشان سلام الله علیه. بعد برای خود ایشان یک مقدار نان می آوردن، نان و خرما. غذای خودشان همون نان و خرما بود. اون گوشت‌ها را همه ایشان به مردم میدادن، غذاها را به مردم میدادن. بله صلی الله علیه و آله و علی آبائه. از وجود نازنین حضرت امام صادق علیه السلام روایت است دخل صدیر علی ابی علیه السلام فی شهر رمضان. امام صادق علیه السلام فرمودند که صدیر سیرفی بر پدر من حضرت امام باقر علوم النبیین علیه السلام در ماه رمضان وارد شد. فقال یا صدیر هل تدری ای اللیالی هذه؟ فرمودند که ای صدیر میدانین چه شبهایی است؟ قال نعم فداک ابی هذه لیالی شهر رمضان فما ذاک؟ عرض کرد که بله جانم به فدای شما میدانم این شبهای ماه رمضان است. چه شده در این شبها؟ فقال له اتقدر على ان تعتق في كل ليلة من هذه الليالي ان تعتق في كل ليلة من هذه الليالي 10 رقبات من ولد اسماعیل. امام باقر علیه السلام به صدیر فرمودند که ای صدیر آیا میتوانی در هر شب از این ماه‌های شب ماه رمضان 10 نفر از
10 نفر از فرزندان حضرت اسماعیل علیه السلام که غلام و برده باشد اونها را بخری در راه خدا آزاد کنی. عرض کرد به ابی انت و امی لا یبلغ مالی ذاک، عرض کرد که پدر و مادرم به فدای شما، من اینقدر مال ندارم. فما زال ينقص حتى بلغ به رقبة واحدة في كل ذلك يقول لا اقدر عليه. امام باقر علیه السلام فرمودن صدیر قدرت داری 9 غلام در این ماه رمضان هر شب آزاد کنی که اون 9 غلام از فرزندان اسماعیل علیه السلام باشه، نبی زاده باشه، پیغمبر زاده باشه. عرض کرد که نه، اینقدر مال ندارم. یکی کمتر کرد، 8 7 6 تا رسید به یکی و هر مرتبه صدیر میگفت نه اونقدر قدرت ندارم. فقال له فما تقدر ان تفطر في كل ليلة رجلا مسلما؟ فقال له بلا و 10. امام باقر علیه السلام فرمودند صدیر آیا می توانی در این ماه رمضان هر شب 1 نفر مسلمان را افطاری بدهی؟ صدیر گفت چرا می توانم، بلکه 10 نفر را من می توانم هر شب افطاری بدهم، هر شب 10 نفر را افطاری بدهم. فقال ابی علیه السلام فذاك الذي اردت یا صدیر ان افطارك اخاك المسلم يعدل رقبة من ولد اسماعیل علیه السلام. امام باقر علیه السلام فرمودند منظور من همین بود که آیا می توانی 10 نفر از فرزندان اسماعیل علیه السلام که غلام و برده باشن آزاد کنی؟ بله، منظورم همین بود که آیا می توانی 1 نفر از شیعیان را، 1 نفر از مؤمنین را، از مسلمین را افطاری بدهی. منظور من همین بود. پس این هست ثواب عظیم افطاری دادن در ماه رمضان.